اون آقا یاد خدا بریم قسمت آخر کانتکت. من اینجا تصمیم گرفتم که ایجکس بزنم و با که ایجکس کار میکنیم. حالا یه یورنیم داره، ایمیل داره، سابجکت داره، مسیج داره. البته سابجکت رو موضوعش میتونه زیاد مهم نباشه، فقط یه مسیج باشه، یه ایمیل و یه فول نیم. بریم که در واقع بسازیمش. من بیام اینجا و کنترل سی و سی ال اس و مقدار و بریم کنترلرش رو بسازیم. PHP آرتیزان میک. البته فکر کنم ببینم اصلا نیاز داره. ما که نمیخوایم کنترلرش رو در واقع از پست داره و کاری کنیم. خب این فعلا بیاد دیتا رو ببره پست کنه از طریق این صفحه و ما اصلا نمیخوایم براش ولیدیشن تعریف بکنیم. مثلا ولیدیشن میشه تعریف کرده، راه داره ولیدیشن تعریف کردن برای این حالت که چون رو صفحه اصلی هستش میخواد از اینجا استفاده پست بشه، سمت بک‌اند نیست. خب این قسمت در واقع اگه لوگین بیاد بالا، آها PHP آرتیزان سرور رو بزنیم، یه ذره داستان داره ایجکس زدنش. بیایم اینجا و حالا این مقدار رو بزنیم و وارد بشه. من اینجا حالا شوری که بزنیم اینجا کانتکت رو صدا خواهم زد، یعنی کنترلرش رو خواهم ساخت. نهایتا یه شو خواهد داشت و یک دیلیت، یعنی آپدیت و اینا هم نخواهد. چرا؟ چون طرف در واقع مقداری رو فرستاده و حالا در واقع میتونه یه مودالی هم اضافه بشه که یه شو کامل دیتا رو نمایش بده. حالا اینا رو بهتون میگم به چه صورت از کامل نیستیمش. این مقداری قسمتش پرپیمونتره نسبت به حالتهای قبل، ولی خب اینجا در واقع ما میخوایم چیکار کنیم؟ دیتا رو میخوایم پست کنیم. حالا ببینیم پست کردنش به چه صورته. من پایتونم رو بزنم فعلا باشه یا ببندمش. فعلا کاری باشه ندارم. خب باشه تا کار بعدی باشه. بیایم توی این قسمت فرانت، توی این قسمت آن کنترلر که داریم، بیایم اینجا و یه پابلیک فانکشن کانتکت قرار بدیم و یه دیدی اوکی من بذارم. حالا بهتون میگم چیکار. خب اینم که اصلا این اصلا چیه؟ آها این برای لاگینه. حالا بذار فعلا باش مشکلی نداریم. بریم سراغ شما رو باز کنیم. بیایم اینجا. خب ما یه مقدار پروداکت رو داشتیم و پست هم داشتیم. بیایم اینجا یه روت دیگه من تعریف میکنم ولی از نوع پست خواهد بود. چرا؟ چون میخواد دیتا پست بشه. بیایم اینجا اسمشو میذارم کانتکت و بیایم اینجا برمیگردیم میگیم که هوم کنترلر توی قسمت فرانت و کلاس و یه متدی داره به نام کانتکت و یه نیم هم بهش میدیم به نام contact.ajax. من رو صدا خیلی کار کردم. حالا صدا رو در واقع میکروفون پیدا کردیم و اینکه حالا کلی نویز رو گرفتیم. من باز انگار دارم میبینم این نویز ریزی میگیره. خب این دوم میکروفونیه که ما گرفتیم و دیگه نمیدونم چیکار بکنم. حالا یکی از بچه‌ها در واقع گفت من یکی رو میشناسم دیجی بالا که میکروفون بهتر میده. حالا هر کدوم که ما گرفتیم نمیدونم، به اونم شک دارم که حالا چی هست، ولی حالا اون رو هم میخوام تهیه بکنم. امیدوارم مثل این قبلی ها نباشه که این هم هزینه کردیم و باز نویز میگیره. اون رو هم تهیهش میکنم. فکر میکنم آخر ماه تهیه کنم. ولی خب خوبیش اینه که اونا رو میتونیم مرجوع کنیم. این دوتا رو که ما مرجوع نکردن، گفتن نه خراب شده از این. خب بریم سراغ این مقدار کانتکت ایجکس. چرا این رو گذاشتم؟ خب تو پلیدیم دیگه. توی پلید این قسمتی داره به نام کانتکت. اگه اشتباه نکنم که این کانتکت خیلی پارچال بندی کردن خیلی کارتون راحت میکنه.
اینجا هم که your message has been sent thank you چی دیگه. آها این وقتی هستش که کار انجام میشه در واقع آیدی بدیم. حالا نه من میخوام از توستار استفاده بکنم، بهتون میگم توستار چیه. اینم ارور مسیج نمیخواد. میایم اینجا تو اکشنش ما یه روت میدیم به نام کانتکت ایجکس. خب بریم ببینیم به این مسیر میره یا خیر. ما ولیدیشن رو اول خودمون قرار میدیم. ما ولیدیشن رو ببینیم چی میشه. انجام داد و پیغام بهشون بدیم. ما یه نهایتا یه یور مثلا فول نیم باشه. آره یه دونم در واقع مقدار ایمیل و یه دونم که سابجکت نداریم. اون واقعا سابجکت چیز جالب نیستش. خب میتونه باشه سابجکت نیست. خب بقیهش رو که کاری نداریم. میام اینجا یه رفرش میکنیم و منتظر میشیم تا ببینیم خروجی چه خواهد بود و یه سابمیت میذاریم ببینیم سابمیت به کجا نقل مکان میکنه. خب یه F12 بگیم ببینیم اصلا به کجا داره ایشون میره. لوکال هاست کانتکت و پست دیگه. خب این اروراشو نشون نمیده. من فقط اینجا یه چیزی مینویسم چون مثلا همچین چیزی دیتایی توش باشه شو احتمالا داره از یه چیزی استفاده میکنه. خب اینم بیاریم ببینیم آنلاین jQuery min.js پست. این از یه قالب آماده ما داره استفاده میکنه داره ایراد میگیره. چی؟ من jQuery min استفاده میکنم. آها خب اینجا خودش انگار یه سری jQuery داره. خب ما بریم توی لیاوت حالا و لیاوت فرام مستر JS دارم اینجا jQuery min.js. بله خب بریم توی پابلیک JS با JS فرق میکنه. فرانت JS مین نه لایبرری احتمالا لایبرری jQuery لایبرری jQuery مین یه کنترل F بزنیم و یه مقدار حالا چیزی که اینجا هستش رو ببینیم. این چون اروره خب ایشون اینجا و من اینو بذارم من اینو خاموش کنم چیزی نیاد. سورس چون فرم داریم ما. خب من jQuery گذاشتم jQuery مین گذاشتم. بس ببینم اگه ما jQuery البته نمیدونم jQuery اپ رو بذاریم حالا ببینیم چه اتفاقی میفته. اتفاق خاصی میفته چون این قالبی ازش احتمال داره نخونه ما اینا. خب این که مشکلی براش پیش نمیاد. داره اینم که همینطور خب حداقل بفهمیم که چیکار داریم میکنیم. دستم خب چیز میزنیم و الان دیگه jQuery ایرادی نمیگیره. خب این به خاطر قالب بود در واقع. من jQueryش رو گذاشتم رو الان بزنم F12 بزنیم. خب خدا رو شکر آدم ارور میده. خب
اینجا لیست چرت و پرت بذاریم که ایشون احتمالاً دیتا رو اجازه بده ما رد کنیم. بازم ایران گرفت. jQuery JS jQuery JS هم دارم توش. jQuery JS هم هست. خب ما که این کاری نداریم. این کلاس داره یه رول داره به نام فور. بذاریم ما اینها رو کلاس هم برداریم. اینجا احتمالا یه سری چیزا هست مثلا دیتا رول و اینا هستش که ما اینا رو برداریم. مثلا احتیاج بیش نداریم. من دقت نکردم احتمالا داره خراب کنیم. خب اینا همینطور چی میشه. سابمیت بزنیم. خب خدا رو شکر پیج رو اکسپایر کرد. دلیلش هم باید بدونید برای چی در واقع اکسپایر شده که اینجا هم پاسورد ایرادی نخواهد. خب حالا این آنلاین استاتوس رو داد به خاطر اینکه در واقع ما اومدیم توی این صفحه پیج اکسپایر شده. اگه در واقع بدونید که ما باید شما از لارافل کالکتیو استفاده نکرد باید چیکار بکنم. بعد اینجا یه اسای CSRF CSRF توکن رو قرار بدید که برای حملات در واقع امنیتیش رو بریم بالا و این اتفاق نیفته براش. یه سابمیت بکنیم. الان میبینید در واقع به اوکی داره هدایت میشه. بعد حواستون باشه به این فضای دیگه. من دیدم داره jQuery بهش ایراد میگیره. فهمیدم که اینجا یه سری موارد اون تعریف شده تو فرم انگار داشته خودش ولیدیت میکرده. خب ولیدیت رو که اولا از این ما زیاد کاری باش نداره. جاوا اسکریپت رو راحت میشه رد کرد. خب ولیدیت بیشتر سمت در واقع سرور برای ما مهم خواهد بود. ولی خب این برای مهمه، نه که مهم نباشه. حالا فکر نکنم مثلا مهم نیستش. ولی خب راههای زیادی داره. ان شاء الله اگه ریاکت روزگاری شروع کردیم به درس دادن، خود ریاکت خیلی قشنگ میتونه اینا رو ولیدیت بکنه. ببینن که بک اند میتونید ولیدیت بذارید براش و امنیتش رو تا میتونید ببرید بالا. حالا ان شاء الله فکر می‌کنم دوره اکسپلویت هم حتما میذارم برای اینکه این اکسپلویت نویسی بکنید که امنیت در واقع یه سری حملات رو هم جلوش رو بگیریم که دیگه سایتتون کاملا امن خواهد شد. هرچند لارافل سایت رو امن خواهد کرد و امنیتش بالا خواهد بود خود به خود، ولی خب باز هم میتونید امنیت رو بالاتر هم ببرید اگه بلد باشید. خب حالا برام خب ما اومدیم درست فرستادیم به این مقصد. خب من که اولا میخوام اینو ایجکسیش کنم. این از این. و اگر هم دقت کرده باشید توی ما پابلیک رو می‌بندیم. ما توی لیاوت یه JS گذاشته بودیم اینجا. خب یه JS. الان من میام اینجا و انتهای ایشون یه اتستیشن مقدار JS قرار میدم. یه اسکریپت باز و بسته میکنم و میتونم در واقع اسکریپت رو داخل JS قرار بدیم یا اینکه همینجا فعلا تست دیگه فعلا تست کنیم تا اوکی رو بزنیم و فقط ببینیم که آیا ایشون البته اینجا چرا هدایت شد. من فقط میخوام وقتی که اینجا هستیم حالا این JS مثلا یه آیدی اینپوته، من بیام یه آیدی به این بدم، یه آیدی به نام سابمیت. برگردم بگم که let's submit document.get get element by id مثلا submit رو ما add events listener
براش زدیم یه الرت اوکی بدیم همچین اتفاق خوشیابی برای ما رخ میده یا نه. اوکی میزن. خب یه هم از این. حالا ببینیم که اینجا هدایت شد. خب میخوایم چیکار کنیم؟ میخوایم بریم که ایجکس رو اوکی کنیم. خب من اینجا فعلا میذارم این روته اینجا باشه. میخوام از طریق جیکوئری بگیرم و برم سراغ ایجکس زدن یا ایجکس رو تعریف